در صحنه از فیلمبرداری ویویان لی بی‌دلیل شروع به خندیدن کرد. چند لحظه بعد گریه می‌کرد و فریاد زد که نمی‌خواد زنده بمونه. هیچ کس نفهمید چه اتفاقی براش افتاده و فقط گفتن اون دوباره حالش خوب نیست. ویویان لی ستاره‌ای بود که با فیلم برباد رفته جاودانه شد، اما در تمام سالهای شهرتش اون با افسردگی جنگید و بارها در آسایشگاه روانی بستری شد. ویویان در بازیگری ستاره‌ای درخشان بود، اما در پشت صحنه در نبردی نابرابر با خودش شکست خورد. اما در پشت پرده افسردگی اون چه رازی پنهان بود؟ فیلم برباد رفته چه تأثیری بر عمیق شدن افسردگی اون گذاشت و چرا ویویان سالها از دیدن دخترش محروم شد؟ سلام رفقا، آرش هستم. امروز قرار بریم سراغ یکی از زیباترین و برجسته ترین بازیگران سینما و تئاتر، یعنی خانم ویویان لی، هنرپیشه‌ای که به خاطر بازی در نقش اسکالت در فیلم برباد رفته شناخته میشه و زندگی بسیار غم انگیز اما الهام بخشی داره. قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنیم لایک، کامنت حمایتی و سابسکرایب فراموش نشه و اگر دکمه هایپ برای شما فعال شده ممنون میشم که اون دکمه رو فشار بدید. خانم ها، آقایان، این شما و این هم ویویان لی. ویویان مری هارت لی که بعدها به نام ویویان لی شناخته میشد، در 5 نوامبر سال 1913 در دارجلینگ هند که تحت سلطه بریتانیا بود به دنیا اومد. پدر اون ارنست هارت لی یک افسر ارتش بریتانیا بود و به خاطر شغلش به مناطق مختلف سفر میکرد. مادرش گرترود بانویی تحصیل کرده و هنردوست بود و علاقه زیادی به فرهنگ و هنر داشت. ویویان کودکیش رو در مدارس مذهبی گذروند و از همون دوران مادرش اون رو با آثار ادبی و موسیقی آشنا کرد. این دختر زیبا با 2 فرهنگ بزرگ شد، یکی فرهنگ هندی چون در اونجا متولد شده بود و فرهنگ بریتانیایی. اون از ابتدا علاقه خاصی به ادبیات و هنر داشت. ویویان به چند زبون صحبت میکرد، ویولون و پیانو مینواخت و ادبیات و تاریخ رو به خوبی میشناخت، اما از همون دوران کودکی تأکیدش روی بازیگری بود. خانواده‌اش این استعداد رو جدی گرفتن و برای اون برنامه ریزی کردن که آینده روشن در زمینه هنر داشته باشه. ویویان بعد از بازگشت به انگلستان و ورود به مدارس شبانه روزی نه تنها در تحصیل موفق بود، بلکه در نمایش‌های مدرسه‌ای هم می‌درخشید و توجه معلمان و همکلاسی‌هاش رو به خودش جلب می‌کرد. در سن 18 سالگی ویویان لی تصمیم گرفت که بازیگری رو به صورت جدی دنبال بکنه و وارد آکادمی سلطنتی هنرهای دراماتیک لندن شد. توی این مرکز بود که زیر نظر اساتید برجسته توانایی‌های بازیگری خودش رو پرورش داد. اون در این آکادمی با تکنیک‌های مختلف بازیگری، اصول تحلیل شخصیت و تفسیر متن‌های نمایشی آشنا شد و این تجربه به اون کمک کرد تا از یک علاقه‌مند به هنر به بازیگری حرفه‌ای تبدیل بشه. علاوه بر آموزش‌های تئوری، ویویان در طول این دوران در نمایش‌های کوچک و بزرگ بسیاری ایفای نقش کرد و مورد تشویق اساتیدش قرار گرفت. در سال 1932 و در 19 سالگی این هنرپیشه با یک وکیل به نام هربرت لی هولمن ازدواج کرد و صاحب دختری به نام سوزان شدند. جالب بدونید که فامیلی ویویان مری هارت لی بودش، اما برای اینکه فامیلیش خوش آهنگتر بشه و تو دهن راحت بچرخه اومد فامیلیش رو تغییر داد و از اسم همسرش استفاده کرد، لی، یعنی ویویان مری هارت لی شد ویویان لی. هربرت و ویویان در سال 1940 از هم جدا شدند و بعد از طلاق حضانت فرزندشون سوزان به پدرش سپرده شد و سوزان به همراه مادر بزرگش به کانادا رفتند و به مدت 10 سال ویویان دختر خودش رو به سختی میدید. دختر ویویان لی همیشه دلش برای مادرش تنگ میشد و وقتی اونها بالاخره تونستن همدیگه رو ببینن این دو بسیار خوشحال بودن. این مادر و دختر روز به روز رابطهشون عمیق‌تر میشد و سوزان به محض ملاقات با یک کارگزار بیمه به نام رابین فارینگتون با اون ازدواج کرد.
1 سال بعد ویوین مادر بزرگ شد. دخترش پسری به دنیا آورد و اسمش رو نویل گذاشتن. این اولین نوه ویوین بود و بعد 2 پسر دیگه هم متولد شدن. نوه های اون شادی بزرگی به این بازیگر دادن که به گفته خودش با هیچ چیز در جهان قابل مقایسه نبود. ویوین لی رو میشه بازیگر تئاتر دونست تا بازیگر سینما. چرا؟ چون ایشون در طول دوران فعالیت حرفه‌ایش در نزدیک به 41 تئاتر بازی کرد، اما در عرصه سینما فقط در 19 فیلم نقش آفرینی کرد. ولی خب اینقدر کارش خوب بود که با همین فیلم‌های کمی که بازی کرد تونست 2 بار برنده جایزه اسکار بشه. نخستین بازی اون در تئاتر نقاب فضیلت بود که در نقش فاحشه‌ای با چهره معصوم بازی کرد و تواناییش رو در بازی در نقش شخصیت‌هایی با ذات دوگانه به نمایش گذاشت. اون در مصاحبه گفته بود هر شب که میخوام روی صحنه برم دچار اضطراب میشم، چرا که هرگز نمیدونم تماشاگران چه واکنشی نشون خواهند داد. بچه‌ها تو این فرصت ازتون میخوام از من و کانال خودتون حمایت بکنید. مرسی که با کامنت های خیلی مثبت و پر انرژیتون حال منو خوب میکنید و دوست دارم که این پست هم اون کامنت های قشنگتون رو ببینم، نظراتتون رو ببینم که کلی انرژی مثبت به من میده. بریم ادامه ویدیو. ویوین لی در بیش از 40 نمایش بازی کرد که از اونها میشه به مکبث، هملت، کلئوپاترا و شب 12 نام برد که همه این نمایش ها توسط ویلیام شکسپیر نوشته شده بودند و آخرین حضور اون در تئاتر بازی در نمایش ایوانوف اثر آنتوان چخوف بود. ویوین لی اولین حضور سینمایی خودش رو در فیلم همه چیز خوب به نظر میرسه در سال 1935 تجربه کرد. این نقش کوتاه هرچند ساده به نظر می رسید اما سکوی پرتابی برای اون شد. بازی ویوین حتی در نقش‌های کوچیک هم مورد تحسین منتقدان و کارگردان‌ها قرار می گرفت. بعد از بازی در فیلم همه چیز خوب به نظر میرسه خانم ویوین لی در نقش‌های بیشتری حضور پیدا کرد و یه جورایی میشه گفت که جایگاه خودش رو در سینمای بریتانیا مستحکم کرد. بازی در فیلم آتش بر فراز انگلستان در سال 1937 نقطه عطفی در زندگی اون بود، چون در این فیلم با لورنس اولیویه بازیگر برجسته انگلیسی آشنا شد. Dear and foolish. Why foolish? You love me, don't you? فیلم آتش بر فراز انگلستان در واقع ماجرایی عاشقانه و تاریخی داشت و بازیگری لی و اولیویه باعث شد تا هر دو به عنوان یک زوج هنری بی‌نظیر شناخته بشن. ویوین در دوران بازی در نمایش‌های شکسپیر در لندن با لورنس همکاری کرده بود و در همین سال 1937 این دو در نمایش هملت به نقش آفرینی پرداختند. در همین دوران بود که ویوین عاشق لورنس اولیویه شد، عشقی که سرانجامش ازدواج و زندگی 20 ساله همراه با تنش و افتخار بود. اونها هر دوشون در اون زمان متأهل بودن اما تصمیم گرفتن که از همسرانشون جدا بشن و در سال 1940 با هم ازدواج کردند. این عشق در ابتدا برای ویوین خیلی جذاب بود اما آرام آرام این رابطه مشکلات روحی روانی زیادی رو برای اون ایجاد کرد که جلوتر مفصل در موردش صحبت میکنم. ویوین لی و لورنس اولیویه اگرچه در آغاز رابطه عاشقانه‌شون با چالش‌های فراوانی مواجه بودن اما سرانجام در سال 1940 ازدواج کردند و به یکی از محبوب‌ترین و مشهورترین زوج‌های هنری قرن تبدیل شدند. زندگی مشترک این دو همواره با بحث و توجه رسانه‌ها همراه بود و بسیاری از مردم از دیدن اونها در کنار هم لذت می‌بردند. اما در پشت پرده زندگی اونها با مشکلات فراوانی همراه بود و در نهایت این دو در سال 1960 از هم جدا شدند و در روز طلاق لورنس اولیویه یک رولز رویس گرون قیمت به ویوین هدیه داد. رابطه ویوین با همسر دومش جک مریول هم قابل توجه بود. مریول یک بازیگر و کارگردان تئاتر بود و از بیماری ویوین آگاه بود و به لورنس اولیویه اطمینان داد که از اون مراقبت میکنه.
این زوج تا زمان مرگ خانم لی در سال 1967 در کنار همدیگه بودن و آقای مریول تماما خودش رو وقف این هنرپیشه زیبا کرد. بدون شک نقش اسکارلت اوهارا در فیلم برباد رفته یکی از بهترین و بیادماندنی ترین نقش های ویوین لی در تاریخ سینماست. تا پیش از بازی در فیلم برباد رفته اون بازیگری گمنام اما با استعداد بود که با بازی در نقش اسکارلت اوهارا ستاره شد. اون کتاب برباد رفته رو خونده بود و وقتی شنید که میخوان فیلمی بر اساس اون در هالیوود بسازن، شوهر و دخترش رو رها کرد و به لس آنجلس رفت. ویوین در بین 1400 داوطلب برای این نقش و بعد از رقابت با بازیگران بزرگی مثل بت دیویس، کاترین هپبورن و جوان کرافورد تونست این نقش رو به دست بیاره. دیوید اوسلزنیک تهیه کننده فیلم برباد رفته 2 سال بود که به دنبال پیدا کردن بازیگری برای نقش اصلی این فیلم یعنی اسکارلت بود. سلزنیک وقتی ویوین رو دید متوجه شد اسکارلت اوهارای واقعی جلوی اون نشسته. اون چهره زیبا و دلپذیر اما خلق و خوی سرکش و تکبری آزاردهنده داشت که اون رو به شخصیت اسکارلت نزدیک می‌کرد. ویوین در این فیلم نقش اسکارلت رو بر عهده داشت، دختری جوان و سرکش که در مزرعه‌ای در جنوب امریکا زندگی میکنه که در مسیر زندگی با مشکلات و چالش‌های زیادی روبرو میشه. اسکارلت ترکیبی از خودخواهی، جاه طلبی، سرسختی و همچنین آسیب پذیری بود و ویوین لی این شخصیت پیچیده رو به خوبی به تصویر کشید. این بازیگر زیبا با هنرمندی تونست این ابعاد متفاوت رو در نقش اسکارلت نشون بده. شخصیت اسکارلت نه تنها با زیبایی و جذابیت ظاهری بلکه با شجاعت و اراده‌ای که برای غلبه بر مشکلات داشت جذاب و بیادماندنی شد. بازی ویوین لی در این نقش به گونه‌ای بود که تونست با نمایش عواطف شدید و گاه متناقض اسکارلت باعث همدلی و انتقاد تماشاگران بشه. بازی در نقش اسکارلت اون رو تبدیل کرد به نماد زنان قدرتمند که در برابر شرایط دشوار به جای تسلیم شدن ایستادگی میکنن. نقش اسکارلت اوهارا برای ویوین لی بسیار چالش برانگیز بود چون نه تنها از نظر جسمی و احساسی به تلاش زیادی نیاز داشت بلکه باید شخصیتی چند بعدی و پیچیده رو با تمام ضعف‌ها و قوت‌هاش به تصویر میکشید. این بازیگر بعدها گفته بود که به مدت 6 ماه از صبح تا عصر روی نقش اسکارلت کار میکرده و البته این تلاشش هم نتیجه داد و ویوین لی تونست برای بازی در فیلم برباد رفته برنده جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول زن بشه و شخصیت اسکارلت یه جورایی شد برند ویوین لی تا جایی که اگر شما به خیلی ها بگی مثلا ویوین لی رو میشناسی شاید نشناسن اسمن، اما اگر بهشون بگید که اسکارلت در فیلم برباد رفته سریع متوجه میشن که کیو داری میگی. To announce this winner, Miss Vivian Lee in Gauntlet. جالب بدونید خیلی ها فکر میکردن کلارک گیبل و ویوین لی در دنیای واقعی هم عاشق هم هستن، اما اونها اصلا ارتباط خوبی با هم نداشتن. در اون دوران خب ویوین خیلی بازیگر شناخته شده‌ای نبود و از اون بعد کلارک گیبل بازیگر بسیار مطرحی بود و بعدش نمی اومد که یه خورده ویوین رو اذیت بکنه. از اون ورم خانم ویوین لی هیچ علاقه‌ای نداشت که در صحنه‌های رمانتیک با آقای کلارک گیبل روبرو بشه. چرا؟ چون میگفت دهنش بو میده. حالا خیلی ها میگفتن به خاطر دندون مصنوعیش بوده و خیلی ها هم میگفتن که کلارک گیبل برای اینکه خانم ویوین لی رو یه خورده اذیت بکنه قبل از صحنه‌های رمانتیک سیر میخورده. در سال 1951 ویوین لی در فیلم اتوبوسی به نام هوس اثر تنسی ویلیامز بازی میکنه و با مارلون براندوی افسانه‌ای هم بازی میشه. این فیلم زندگی بلانش دوبووا، زنی حساس و شکننده رو روایت میکنه که با از دست دادن اموال و خونش پیش خواهرش استلا میره.
ویوین چند سال قبل از اینکه در این فیلم بازی کنه و در سال 1949 در نمایش اتوبوسی به نام هوس به کارگردانی لورنس اولیویه همین نقش بلانش رو بازی کرده بود. شخصیت بلانش خیلی به شخصیت ویوین نزدیک بود و همون شخصیت دوگانه درونی اون رو به تصویر می‌کشید. بازی ویوین لی در نقش بلانش تحسین برانگیز بود و باعث شد که این هنرپیشه برای بار دوم برنده جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول زن بشه. The winner is Vivien Leigh in A Street Down the South. Vivien Leigh is not here to accept the award. Miss Greer Garson. جالب بدونید ویوین تا مدت‌ها در نقش بلانش فرو رفته بود. اون هفته‌ها بدون دلیل گریه می‌کرد و با خودش حرف می‌زد و می‌گفت من بلانشم، فقط بلانش. لورنس اولیویه بعدها گفته بود اون نقش رو بازی نکرد، بلکه نقش رو زندگی کرد. Alright, what happened to long distance? Oh, never mind long distance, give me Western Union. Western Union. Take down his message. این بازیگر افسانه‌ای در پشت لبخندهای سینماییش رنجی عمیق و پنهان داشت. اون از بیماری افسردگی رنج می‌برد و همینجور که در زندگیش جلو می‌رفت اتفاقات مختلف باعث شد که این بیماری روز به روز بیشتر بشه. افسردگی ویوین لی از سنین جوانی آغاز شده بود. هرچند بسیاری افسردگی این هنرپیشه رو با دوران اوج شهرتش مرتبط میدونن، اما پژوهش‌ها نشون میدن که علائم اولیه این بیماری از سالهای نوجوانی در اون ظاهر شده بود. ویوین در دوران تحصیل در هند و انگلستان بارها از احساس انزوا و بی‌ارزشی رنج می‌برد. اون در دوران کودکیش در مدارس شبانه روزی انگلستان تحصیل می‌کرد و رابطه صمیمی و عمیقی با مادرش نداشت و همین خلأ عاطفی شروع افسردگیش بود. همکلاسی‌های ویوین از حالاتی مثل سکوت طولانی، گریه‌های بی‌دلیل و نوسان‌های خلقی اون در خاطره‌هاشون گفته بودن. اون اغلب دچار دوره‌هایی از بیخوابی و اضطراب مفرط می‌شد. سیستم آموزشی سختگیرانه هم به جای حمایت فشار زیادی به اون وارد می‌کرد. در اون دوران اختلالات روانی مساوی بود با بی‌انضباطی. یعنی مثل الان نبودش که تا بچه یه چیزش بشه ببرن پیش روانپزشک و روانشناس و بگن آقا این OCD داره، نمیدونم PMC داره، نمیدونم CPS داره، اینجور داستانا نبود. و هر کسی که مشکلات روحی روانی داشت میگفتن این آدم بی‌انضباطیه، آدمیه که خلق و خوی درست حسابی نداره، بد اخلاقه و پدر و مادرش هم یا این نشانه ها رو جدی نمیگرفتن یا اونها رو پنهان میکردن. آغاز افسردگی ویوین لی در سنین جوانی باعث شد که این بیماری مثل سایه تا آخر عمرش همراهش باشه. نقش اسکارلت اوهارا در فیلم برباد رفته افسردگی این هنرپیشه رو بیشتر کرد. ایفای این نقش نقطه عطفی در حرفه ویوین لی بود، اما فشارهای روانی این نقش تأثیر عمیقی بر سلامت روان اون گذاشت. همونطور که قبلا توضیح دادم شخصیت اسکارلت در فیلم برباد رفته دوچار تنش‌های شدید روحی روانی بود و ویوین لی برای اینکه بتونه این شخصیت رو به خوبی ایفا بکنه باید وارد لایه‌های عمیق عاطفی این شخصیت میشد و برای این کار راهی جز متد اکتینگ نبود. ویوین باید خودش رو در نقش غرق میکرد تا بتونه به عمق این شخصیت دست پیدا کنه و همین مسائل باعث تشدید افسردگی شد. این هنرپیشه بعد از پایان فیلمبرداری دچار بیخوابی، گریه‌های کنترل نشده و حملات عصبی شد. نزدیکانش معتقد بودن اون نمیتونست به راحتی از نقش فاصله بگیره. این تجربه نقطه شروع فروپاشی روانی این هنرپیشه محسوب میشه. حتی خود ویوین بعدها در مصاحبه اعتراف کرد که گاهی نمیدونسته خودش واقعا کیه و چه بخشی از رفتارش ارتباطی به اسکارلت نداره. نقش آفرینی در فیلم برباد رفته اگرچه اون رو جاودانه کرد اما بهای سنگینی برای روح و روانش داشت. علاوه بر همه این مسائلی که گفتم بیماری سل هم باعث شد که افسردگی اون عمیق‌تر بشه.
دردهای مزمن، سرفه‌های شبانه، ضعف جسمانی و بستری شدن مکرر در بیمارستان روان اون رو تحت فشار قرار داد. در زمانی که ویوین باید استراحت مطلق میکرد، اصرار به ادامه بازیگری داشت و این مسئله خستگی روحیش رو تشدید میکرد. در طول فیلمبرداری فیلم سزار و کلئوپاترا، ویوین لی از لورنس اولیویه باردار شد، اما در یکی از صحنه‌ها روی زمین میفته و بچهش از بین میره. اون دوست نداشت اعتراف کنه که ضعف جسمانی داره و نمیخواست تصویری شکننده از خودش رو ارائه بده. همزمان شدن بیماری سل و افسردگی باعث شد که این بازیگر از لحاظ جسمی و روحی فرسوده بشه. بعد از اینکه ویوین دچار بیماری سل شد، تعداد دفعات بستری شدن در بیمارستان روانی هم بیشتر و بیشتر میشد. در دهه‌های 40 و 50 میلادی درمان‌های روانپزشکی هنوز در مراحل ابتدایی خودشون بودن و بسیاری از بیماران از جمله ویوین لی تحت شوک درمانی قرار گرفت و این درمان هم باعث تشدید افسردگی شد. ویوین لی دست کم 7 بار تحت این درمان قرار گرفت. با وجود بهبودهای موقتی، اثرات جانبی مثل از دست دادن حافظه کوتاه مدت، گیجی و احساس بی‌هویتی در اون مشاهده شد. اون بعد از هر دور شوک درمانی بازیگری رو برای مدتی کنار میذاشت. اطرافیانش گفته بودن که بعد از این جلسات چهره اون شکسته تر و نگاهش تویی‌تر میشد. این روش بخش تلخی از تاریخ پزشکی افسردگی ویوین لی بود، معالجه‌ای که شاید به جای درمان اون رو از خودش دورتر می‌کرد. یکی دیگه از دلایل عمیق شدن افسردگی این هنرپیشه روابط عاطفی پرتنشی بود که با لورنس اولیویه تجربه کرد. برای مردم و رسانه‌ها این دو بازیگر یک زوج افسانه‌ای بودند، اما در درون این ازدواج پر از تنش، رقابت و سوء تفاهم بود. ویوین از اختلال دو قطبی رنج می‌برد و این بیماری تأثیر عمیقی بر زندگی و رابطه اون با اولیویه گذاشت. رفتارهای متناقض و تغییرات خلقی ناگهانی ویوین مشکلاتی رو در زندگی شخصی و حرفه‌ای اون ایجاد می‌کرد. اما با این حال ویوین لی همواره به بازیگری و کار هنری خودش وفادار بود و تلاش می‌کرد تا از چالش‌های زندگیش عبور کنه. این زوج بازیگرانی پرشور و حساس بودند که در حرفشون غرق شده بودند و همین علاقه به بازیگری باعث تنش شده بود و خانم ویوین لی فکر میکرد که در سایه موفقیت آقای اولیویه قرار گرفته. از طرف دیگه تغییرات اخلاقی، اضطراب‌های ناگهانی و رفتارهای غیر قابل پیشبینی ویوین برای همسرش مشکل ساز شده بود. رابطه این دو بازیگر از یک نقطه به بعد بیشتر به میدون نبرد عاطفی تبدیل شد تا پناهگاهی امن. جدایی اونها ضربه‌ای شدید به روح و روان ویوین وارد کرد. بعد از طلاق حال روانی ویوین بدتر شد و اون نتونست از این زخم رهایی پیدا کنه. به جز این مسائلی که در موردشون صحبت کردم، پنهانکاری هالیوود و سانسور کردن مشکلات روحی روانی ویوین باعث شد که افسردگی اون عمیق‌تر بشه. در دوران طلایی هالیوود افسردگی یا هر نوع بیماری روانی موضوعی تابو بود و استودیوها تلاش می‌کردند چهره ستارگان رو بی‌نقص نشون بدن. ویوین لی هم از این سیاست پنهانکاری بی‌نصیب نموند. مدیران استودیوها بیماری اون رو یا انکار می‌کردن یا میگفتن که اینها به خاطر فرسودگی عصبیه. حتی زمانی که ویوین در بیمارستان‌های روانی بستری میشد، استودیوها برای اینکه این موضوع رو پنهان بکنن به رسانه‌ها میگفتن که خانم ویوین لی در حال استراحت یا داره تمرین میکنه. این مسائل باعث شد خود ویوین هم این بیماری رو مخفی کنه. این انکار جمعی به تنهایی روانی اون دامن زد. بسیاری از بازیگران دیگه هم قربانی همین دیدگاه شده بودند. رسانه‌ها به جای همدلی با ویوین لی اغلب با نیش و کنایه درباره رفتارهای این هنرپیشه صحبت می‌کردند. نشریات زرد تغییرات اخلاقی اون رو با یک لحن تمسخرآمیز تحلیل می‌کردند و به جای اینکه به افسردگی یا بحران‌های روانی اون بپردازن، از غرور، بدخلقی و غیر پیشبینی بودن اون می‌نوشتند. این نگاه تحقیرآمیز آسیب روانی ویوین رو عمیق‌تر می‌کرد.
بازیگری که باید در خلوت با زخم‌هاش روبرو می‌شد، ناچار بود زیر ذره‌بین رسانه‌ها تظاهر کنه که آدم سالمیه. بارها مشاهده شد که ویوین لی بعد از شنیدن اخبار منفی درباره خودش افسردگی شدیدتر شد. جالب بدونید که پژوهش‌ها نشون داده که تأثیر رسانه‌ها بر وضعیت روانی هنرمندا میتونه مخربتر از فشار شغلیشون باشه. ویوین قربانی جامعه‌ای شد که بیماری روانی رو نمیشناخت و اون رو با ضعف شخصیتی یکی میدونست. سکوت رسانه‌ها در برابر رنج واقعی اون بلندترین فریاد بی‌عدالتی بود. علاوه بر اینها با بالا رفتن سن ویوین اون نقش‌ها رو از دست میداد و رقابت‌های زنانه باعث شده بود که اون نتونه جایگاه خودش رو حفظ کنه و این مسئله براش بسیار آزاردهنده بود. نقش‌هایی که روزی برای این بازیگر نوشته می‌شدن حالا به بازیگرهای جوان و بدون بیماری روانی سپرده می‌شد و این مسئله ضربه عمیقی به روح و روان و اعتماد به نفس این بازیگر وارد کرد. افسردگی اون از این طریق وارد فاز حس ناامنی و بی‌ارزشی شد. ویوین بارها ابراز می‌کرد که احساس می‌کنه دیگه هیچ کس اون رو جدی نمی‌گیره. در سال 1953 ویوین لی در حال بازی در فیلم حمله فیل‌ها بود که دچار فروپاشی شدید روانی شد. اون چند ساعت در اتاقش رو قفل کرد و فریاد می‌زد بذارید برم، اون مردها توی دیوارن. وقتی در رو باز کردن ویوین روی زمین افتاده بود در حالی که مدام با کسی حرف می‌زد که اصلا وجود نداشت. زمانی که اون رو سوار هواپیما کردن تا به لندن برگرده در طول پرواز فریاد میزد بالهای هواپیما آتیش گرفته، دارن میسوزن. بعد از این ماجرا بود که استودیو قراردادش رو لغو کرد و این نقش رو الیزابت تیلور بازی کرد. ویوین لی یکی از برجسته ترین هنرپیشه‌های سینمای کلاسیک بود که بیشتر به خاطر اجراهای بی‌نظیر و احساسی شناخته میشد. سبک بازیگری اون تلفیقی از احساسات عمیق، دقت به جزئیات و تحلیل روانشناختی شخصیت‌ها بود. این هنرپیشه از تکنیک بازیگری متد اکتینگ الهام گرفت و باور داشت که بازیگر باید خودش رو به طور کامل در شخصیت حل کنه تا بتونه احساسات و پیچیدگی‌های درونی اون رو به تماشاگران منتقل کنه. یکی از ویژگی‌های برجسته در سبک بازیگری ویوین لی توانایی اون در نشون دادن عواطف پیچیده و متضاد بود. اون همچنین به جزئیات صحنه و زبان بدن در نقش‌هاش بسیار توجه داشت و به دقت حرکات، میمیک‌ها و حالت‌های بدن شخصیت‌هاش رو انتخاب می‌کرد تا بتونه هرچه بهتر شخصیت رو زنده کنه. این توجه به جزئیات باعث شده بود که هر نقشی که ایفا می‌کرد یک حس زنده بودن و واقعی بودن داشت و مخاطب میتونست باهاش همزاد پنداری بکنه. این هنرپیشه به عمق شخصیت‌ها نفوذ می‌کرد، اما به وسیله تکنیکایی که یاد گرفته بود سعی می‌کرد احساسات رو کنترل کنه و از اغراق و دراماتیک کردن بی‌مورد پرهیز می‌کرد. این هنرپیشه در سالهای پایانی زندگیش به الکل و سیگار پناه آورده بود و همین مسئله وضعیتش رو وخیم‌تر کرده بود. اون دائما تکرار میکرد تا زمانی که بمیرم میخوام کار بکنم. ویوین لی در سال 1967 در سن 53 سالگی و در اوج انزوا و بیماری درگذشت. اگرچه علت مرگش عوارض جسمانی ناشی از بیماری سل اعلام شد، اما واقعیت اینه که افسردگی تا لحظات آخر از اون جدا نشد. بعد از مرگ ویوین تمام تئاترهای لندن به مدت 1 ساعت تمام چراغ‌های خودشون رو به یاد این بازیگر افسانه‌ای خاموش کردن. سالهای پایانی عمر این هنرپیشه با انزوای تدریجی، کنارگیری از صحنه و روابط اجتماعی محدود همراه بود. اون کمتر میخندید، کمتر حرف میزد و بیشتر در سکوت زندگی میکرد. اطرافیان نزدیکش از نگاه خیره و خالی اون یاد کردند که انگار از جهان فاصله گرفته بود. در سالهای آخر اون دیگه انرژی برای مبارزه نداشت و حتی از درمان هم استقبال نمیکرد.
پزشک معالجش بهش اطلاع داد که هر دو ریت تحت تاثیر بیماری سل قرار گرفته و باید بری در بیمارستان بستری بشی، اما این درمانها از نظر خانم ویوین لی بیفایده بود. بعضی از نزدیکانش معتقد بودن اون تصمیم گرفته بود دیگه نجنگه. اگرچه در گواهی فوت اون علت مرگ بیماری سل ثبت شد، اما افسردگی به وضوح در کالبد بیرمق و چشمان خاموش اون دیده میشد. مرگ ویوین لی پایان یک داستان تراژیک بود که از ابتدا با اندوه نوشته شده بود. این بود زندگی غم‌انگیز اما با شکوه ویوین لی. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. عشق بهتون. خدا نگهدار.